دوستان و همراهان گرامی فیلینگلیش 20 درود خدمت همه شما عزیزان. امیدوارم که حالتون بسیار بسیار عالی باشه. یونیت 10 پارت C هستیم از کتاب American English File 2 ویرایش 3 و عنوان درسمون هم هست International Inventions، یعنی اختراعات بین المللی یا به قول بعضیا بین المللی. اوکی، در قسمت گرامر بچه ها میبینید که استراکچر پسیو رو کار خواهیم کرد، یعنی مجهول. در قسمت vocabulary people from different countries، یعنی افراد کشورهای مختلف. و در قسمت pronunciation هم این صداها رو کار خواهیم کرد که صداهای ش، چ و ج هستند. و اما part 1 میگه که vocabulary and pronunciation people from different countries. ببینیم بچه چگونه بایستی در مورد افراد کشورهای مختلف صحبت کنیم. بگیم مثلا ایرانی ها، انگلیسی ها. این گرامر رو قرار هست اینجا یاد بگیریم. بریم سراغ part 1. میگه که what are the nationality adjectives for these countries. میگه ملیت های این کشورها چی هست، که میبینید بچه دو تا گروپ به ما داده، گروپ 1 و گروپ 2. در هر گروه چند تا کشور گذاشته و حالا گفته ملیت این کشورها چی هست که شما دارید ملیت ها رو میبینید. من کویکلی میخونم اینها رو. The United States The United States که nationalityش میشه American، Belgium Belgian، Italy Italian، China Chinese، Switzerland Swiss، France French، the Netherlands Dutch، England English، Spain Spanish. این از ملیت ها. حالا بخش دوم سوال میگه که what do the first group have in common. میگه واژگان گروه یک چه شباهتی با هم دارن، چه چیز مشترکی بینشون هست. یعنی nationality adjective های گروه یک چه ویژگی مشترکی دارن. خب ویژگی مشترکشون رو بچه بخوایم ببینیم توی اسپلینگشون مثلا همشون به AN دارن ختم میشن. این میتونه یه نکته مشترک بینشون باشه. Anyway الان میریم در مورد اینها صحبت میکنیم توی این چارت. بریم اول این بخش اینفورمیشن رو بخونیم. در مورد یک گرامر به صورت کوتاه بچه ها اومده بحث کرده که من اسمشو میذارم مینی گرامر. حالا میخونم پارت بای پارت، پاراگراف بای پاراگراف میخونم و ترنسلیت میکنم و بهتر متوجه خواهید شد. میگه که talking about people from different countries، صحبت در مورد افراد از کشورهای مختلف یا افراد کشورهای مختلف. پاراگراف اول میگه که we usually use the plus nationality adjective plus s to talk about the people from a country. For example, the Americans, the Belgians, etc. میگه که ما معمولا استفاده میکنیم the رو، یعنی definite article the رو به اضافه یک ملیت، به اضافه یک علامت جمع. اس علامت جمع بود دیگه بچه. To talk about the این قسمت رو بچه هایلایت کنید توی کتاباتون. این استراکچر رو چه زمانی استفاده میکنیم؟ زمانی که میخوایم در مورد افراد یک کشور صحبت بکنیم. برای مثال ببینید the Americans آمریکایی ها یا بلژیکی ها، یا مثلا در مورد ایران the Iranians the به اضافه Iranian و به اضافه یه دونه اس جمع. حالا بعضی ها میگن the Iranians. اوکی، این از پاراگراف اول. پس چی شد بچه؟ یه بار دیگه سریع بگم. definite article the به اضافه یک ملیت به اضافه اس جمع میشه مردم اون کشور. the Americans آمریکایی ها، the Belgians بلژیکی ها. بریم سراغ پاراگراف 2. if the nationality adjective میگه حالا اگه ملیت ends with این صداها، اگر به این صداها ختم بشود، چه صداهایی؟ س، ز، ش or چ. اگر به این صداها ختم بشه دیگه بچه اس جمع رو اضافی نمی کنیم. we don't add s. for example the English, the Chinese, the Dutch, etc. مثلا در که بخوایم بگیم انگلیسی ها the English، چینی ها the Chinese، هلندی ها the Dutch. و اما پاراگراف آخر
For some countries there is a special word for the people, for example. حالا میگه برای بعضی از کشورها وقتی میخوایم در مورد افراد اون کشور صحبت کنیم یک واژه متفاوتی، یه واژه خاصی خواهیم داشت. مثلا برای افراد تایلندی، برای مردم تایلند، خب تایلند the Thais، Turkey the Turks، ترک ها، تایلندی ها. اوکی؟ این از این. بریم سراغ پارت بی. اوکی. گفته که read the information box and complete the chart. گفته بود میگه این information box رو بخونید و این چارت رو کامل کنید که ما الان با هم دیگه information box رو خوندیم و حالا میخوایم این چارت رو با هم دیگه کامل بکنیم. ببینید بچه، ستون اول 8 کشور داده، ستون دوم ما ملیت رو می نویسیم و ستون سوم افراد اون کشور رو می نویسیم که میشه در واقع ده به اضافه اون nationality adjective که حالا بعضی از کشورها هم گفتم که یعنی الان توی همین باکس بالا گفتیم که افراد اون کشور با نشنالیتی ممکنه متفاوت باشه. حالا متوجه میشین. البته یکیشو گفتیم. خب بریم ببینیم این 10.10 بود دیگه. yes 10.10 10.10 1. England. English. The English. 2. Brazil. Brazilian. The Brazilians. 3. Russia. Russian. The Russians. 4. Turkey. Turkish. The Turks. 5. Argentina. Argentinian. The Argentinians. 6. Morocco. Moroccan. The Moroccans. 7. Japan. Japanese. The Japanese. 8. Spain. Spanish. The Spanish. خب این از لیسنینگ بچه. حالا من چند لحظه سکوت میکنم، شما اسپلینگ ها رو دقت کنید و ببینید کاربردش با ده به چه نحوی هست. اوکی، این از این قسمت. حالا بریم سراغ بخش تلفظ pronunciation و این صداها رو با هم بررسی خواهیم کرد و ببینیم که کجاها دیگه این صداها رو ممکنه داشته باشیم. اولین قسمت رو من پلی میکنم، صداها رو با هم گوش بدیم و بعد توضیحات دیگری رو خواهم گفت. 10.11 A. Shower. B. Chess. C. Jazz. خب این از صداها و حالا واژگان نمونه‌ای که آورده برامون. حالا پارت ای بچه ها میگه what sound did the pink letters make. این در واقع حروفی که میگه با رنگ صورتی نوشته شده چه صدایی رو دارن. صداشون A هست، B هست یا C. منظورش این قسمت هست، یعنی صداشون با قسمت A مچ میشه، یعنی صدای ش هست، یا B صدای چ و یا C صدای چ. حالا میخونم، البته بذارید اینو پلی کنم، ولی قبل از اینکه پلی کنم یه نکته رو بذارید بگم خدمتتون. ببینید بچه توی این چارت اول واژگانی که میبینید نوشته شده مثلا شاور، چس و یا جاز،
در واقع اون حروف صورتی رنگ منظورم هست. این حروف صورتی رنگ در واقع اون کاربرد رایج صدای ش هست. یعنی شما ممکنه فقط تا این لحظه تصورتون این بوده که دوتا حرف S و H که کنار هم قرار میگیرن ممکنه صدای ش بده، یا دوتا حرف C و H ممکنه صدای چ بده، یا مثلا حرف J ممکنه صدای ج بده. البته اینها رو کار کردیم قبلا، فقط دارم یک مروری میکنم و یک یادآوری در واقع. میدونم که بهتر از من اینها رو بلد هستین. حالا پارت ای میاد این قانون رو به نوعی حالا بگیم نقض داره میکنه. میگه همیشه همینطوری نیست که فقط SH یا CH یا فقط J این صداها رو داشته باشه. میتونه مثلا دوتا حرف TI این هم صدای ش داشته باشه، یا مثلا ترکیب TCH این هم ممکنه صدای چ داشته باشه، یا مثلا حرف G هم ممکنه صدای ج داشته باشه، یا مثلا CI هم میتونه صدای ش داشته باشه. اوکی؟ میاد در واقع میگه چه ترکیب هایی میتونه این صداها رو داشته باشه. حالا من این قسمت رو پلی میکنم، گوش بدین با دقت. 10.12 10.12. 1. It's a Chinese invention. 2. I love French cheese and Spanish olives. 3. He has a Japanese watch. 4. It's a German technology company. 5. He's a Belgian musician. خب این از این. نمبر 1 بچه ها Chinese invention. خب Chinese که دیگه میدونید Chinese میشه صدای چ میشه B و invention صدای ش هست میشه A. بعد French چ میشه B، Spanish میشه A صدای ش هست بر اساس صداها و این گزینه هایی که به ما داده بود داریم میگیم دیگه. Japanese و watch میشه C و B. German technology دوتاش میشه C. Belgian musician و میشه در واقع C و A. اوکی؟ خب این از این. و اما بریم بچه سراغ پارت 2 گرامر پاسیو. ببینیم که چطور استپ بای استپ ما رو با استراکچر پاسیو آشنا خواهد کرد. پارت A میگه که in small groups توی گروه های کوچیک try to complete the sentences with the things in the photos. توی گروه های کوچیک تلاش کنید که کامل کنید این جمله ها رو با چیزایی که توی عکس میبینید تو این عکس ها. حالا جمله ها که منظورش اینه بچه ها از نمبر 1 تا نمبر 10. اوکی؟ و تصاویر هم منظورش این هاست دیگه. fireworks, cell phone, CDs, saxophone, watch, dynamite, glasses, نمیدونم hot air balloon, stamps و lego. حالا اینو که الان گوش میدیم و با هم کامل میکنیم، اما چیزی که بچه میخوام توجهتون رو جلب کنم بهش اینه که توی هر جمله اگر دقت کنید فعل invent رو شما دارید میبینید از نمبر 1 تا نمبر 10. خب نکته‌ای که در مورد فعل invent اینجا شما دارید میبینید این هست تو همه این جمله ها اومده یه فعل to be استفاده شده، حالا چه was چه were، که خب تا اینجایی که ما چیزهایی که خوندیم، گرامر هایی که خوندیم، فعل هایی که خوندیم به جز زمان present continuous همچین چیزی نداشتیم، درسته؟ present یا past continuous که بخوایم to be verb استفاده بکنیم با یک فعلی. و اونجا خاطرتون هست دیگه برای structure continuous ما حالا یه to be استفاده میکردیم چه past بود چه present بود.
به اضافه اون فعل به اضافه ing. حالا اینجا میبینید که فعل ing نداره، فعل ed داره، در واقع پس پارتیسیپل این فعل هست. اوکی شد پس تا اینجا یه to be به اضافه یک فعل، در واقع فعلی که اومده به قسمت سومش، یعنی past participle شده. اینجا یک کلویی بهتون دادم بچه در مورد استراکچر پسیو، یعنی اختراع شد، اختراع شدند، که حالا استراکچرش به صورت کلی این هست. اینو تا اینجا داشته باشید. میریم الان قسمت گرامر، بعد از لیسنینگ میریم قسمت گرامر، اونجا توضیح میدم، بیشتر توضیح میدم و مثال های بیشتری رو خواهیم دید و بعدش هم که میریم سراغ تمرین ها. این شد استراکچر پسیو به صورت خیلی کوتاه تا اینجا. حالا گوش بدیم ببینیم که هر کدوم از این وسایلی که ما اینجا میبینیم توسط کی اختراع شده، اینها رو بنویسیم کامل کنیم. و اما بچه توی نامبر 1 و نامبر 2 اینجا شما یک ریفری به این مینی گرامر دارید میبینید که گفتیم کاربرد ده به اضافه اون نشنالیتی به اضافه اس پلورال. حالا چاینیز چون آخرش ز هست دیگه اس پلورال نمیگیره. به تمام اینها سعی کنید بچه دقت کنید در حین لیسنینگ. من الان این قسمت رو پلی میکنم 10.13 و بعد پاسخها رو هم خواهم گفت. بریم ببینیم اینجا چه خبر هست. 10.13. The 9th century. Fireworks were invented by the Chinese around the year 800. Chinese festivals were celebrated with big fireworks displays. The Chinese believed that fireworks brought happiness and good luck. The 13th century. Glasses were invented by the Italians in about 1286. Sunglasses were invented even earlier in the 12th century. The 18th century. The hot air balloon was invented by two French brothers, Joseph and Jacques Montgolfier. The first flight with people was in 1783, and the balloon flew 1.86 miles over Paris. The 19th century. Stamps were invented by an English teacher, Rowland Hill. The first stamp from 1840 was called the penny black, and it showed the head of the young Queen Victoria. The saxophone was invented by a Belgian musician in 1846. His name was Adolphe Sax. Saxophones were first used mainly in military bands, but they are now used in all kinds of music. Dynamite was invented by a Swedish scientist called Alfred Nobel. The Nobel Prize is named after him. Since its invention, it has been used all over the world for demolition, for making tunnels, cutting canals, and building railways. The watch was invented by the Swiss. The first one was made for a Hungarian countess by Patek Philippe in 1868, a company that still makes luxury watches today. The 20th century. The cell phone was invented by the Americans. It was first produced by the company Motorola. On April 3, 1973, Martin Cooper, a Motorola researcher and executive, made the first cellular telephone call. His phone weighed 2.4 pounds. Lego was invented by a Danish businessman, Ole Kirk Christensen. The name Lego comes from the Danish phrase legot, which means play well. 20 billion pieces of Lego are produced every year. CDs were invented by a Dutch company, Philips. Sony also worked on CDs, and they were designed to play 74 minutes of music because that was the length of Beethoven's Ninth Symphony, the Sony's boss's favorite piece of music. خب اما پاسخ‌ها رو بچه‌ها دارید برای اسکرین می‌بینید.
اوکی، این از این قسمت بچه ها. بریم سراغ پارت دی. گفته که 5 بذارید بزرگ کنم قسمت رو واضح باشه. Make 5 true sentences using the words in the chart. این بچه ها مربوط به لیسنینگی است که الان گوش دادیم و یه سری فعل مجهول دیگر رو حالا آورده به اضافه اون آیتم هایی که ذکر کرد و یه سری اطلاعات بیشتر آره دیگه میتونیم بگیم اطلاعات بیشتری داره در مورد این لیسنینگ به صورت نوشتاری به ما میگه. اوکی، حالا یه نمونهشو خودش حل کرده. Glasses were invented in about 1286. حالا ما باید برای تمام اینها بیایم طوری کنار هم بچینیم که بر اساس لیسنینگ درست باشه این جمله ها. اوکی، حالا من اینها رو میذارم برای اسکرین و شما الان دارید پاسخ ها رو میبینید. مثلا در مورد the first stamp دارید میبینید پاسخ رو که چطور از هر کالم، از هر ستون عبارت درست رو انتخاب کردیم و کنار هم گذاشتیم که بر اساس اطلاعاتی که لیسنینگ بهمون داد یک جمله درست بسازیم. اوکی، اینم از این قسمت. بریم سراغ پارت ای. میگه که look at the two sentences below and answer the questions. به این دوتا جمله زیر گفته دقت کنید. این جمله ها بچه A و B. گفته به اینها نگاه کنید و به پرسش ها پاسخ بدید. The Swiss invented the watch. و B. The watch was invented by the Swiss. خب اولی بچه جمله بذارید همینجا اکتیو و پسیو رو بگم. به جمله اول ما میگیم اکتیو چون که فاعل و اون کننده کار و اینکه چه کسی اختراع کرده در واقع ما میدونیم، اون شخص رو، اون کشور رو، اون ملیت رو میدونیم. پس جمله A میشه یک جمله اکتیو چون که فاعل مشخص هست، کننده کار مشخص هست و در ابتدای جمله اومده، قبل از فعل اومده. اما در پارت بی نه، جمله بی بگیم. توی جمله بی اون مخترع که حالا ملیت اینجا هست، اون مملکت، کشور، اومده آخر جمله به اضافه یه دونه بای. حالا فعلا به این کاری نداریم. این استراکچر بی رو بچه دقت کنید که قبل از لیسنینگ هم بهتون گفتم یه دونه فعل تو بی میاریم به اضافه فعلمون. حالا اون فعل حالت عادیش نیست بچه ها، حالت سومشه، یعنی پست پارتیسیپلشه. اگر رگولر باشه که خب ایدی میگیره یا دی میگیره. اگر ایرگولر باشه که باید قسمت سومش رو بدونید. اینم از این. پس A شد اکتیو، B شد پسیو. توی A سابجکت رو ما میدونیم، اون کننده کار رو میشناسیم، اومده ابتدای جمله طبق اون استراکچر کامن انگلیش، اون استراکچر اصلی انگلیسی که فاعل، فعل، مفعول. بی بچه مفعول اومده اول جمله شده سابجکت ما و بعدش یه فعل تو بی اومده بر اساس اینکه سابجکتمون سینگیولر باشه یا پلورال باشه فعل تو بیمون متفاوت خواهد بود و بعدش هم که فعل به صورت پست پارتیسیپل اومده. حالا بچه توی استراکچر مجهول اگر بخواید اون کننده اصلی کار رو بیارید که گفتم یه دونه بای میذاریم و بعد اون کننده کار، انجام دهنده اون حالا اکشن. مثلا میخوام بگم که به این دوتا جمله که میگم بچه دقت کنید. مثلا I ate the cake. اینجا خودم دارم تأکید میکنم که من کیک رو خوردم. I ate the cake. حالا میخوام اینو بیارم، این جمله اکتیو دیگه، اینو بیارم مجهولش کنم. اولین کاری که میکنم باید آبجکت جمله اکتیو رو پیدا کنم. آبجکتمون چیه؟ یا همون مفعولمون the cake هست.
خب پس the cake میاد اول. بعد فعلم رو زمان فعلم رو در واقع باید شناسایی کنم. زمان فعلم چیه بچه‌ها؟ سیمپل پسته. to be مناسب سیمپل پست چیه؟ یا was یا were که من اینجا was رو انتخاب میکنم چون آبجکتمون چیه؟ singular هست یعنی مفرد هست. خب پس شد the cake was. فعلمون چی بوده بچه؟ ate. قسمت سومش چی میشه؟ eaten. the cake was eaten. حالا the cake was eaten، کیک خورده شد. حالا میخوام اینجا میتونم خودم رو بگم، میتونم هم نگم. یه دونه بای میارم دیگه بچه. بعد از بای که ما نمیتونیم آی رو استفاده کنیم، بعد object pronoun بیاریم. by me. the cake was eaten by me. اینا رو استپ بای استپ من هی میگم، هر دفعه یه نکته جدید یا دو تا یا سه تا نکته جدید بهش اضافی میکنم که این استراکچر و این گرامر براتون جا بیفته. حالا میریم صفحه 144. قبل از اینکه بریم صفحه 144 این سه تا پرسش هم بذارید پاسخ بدیم با هم. گفته که do the sentences mean the same thing؟ میگه این دوتا جمله معنیش یکسانه. خب آره یکسانه دیگه، هر تاش در مورد اختراع ساعت داره صحبت میکنه دیگه. حالا نکته ها رو توی question 2 و 3 ما میفهمیم که البته الان بهتون گفتم. number 2 میگه in which sentence is the focus more on the watch؟ میگه ببخشید تو کدوم جمله فوکس بیشتر روی watch هست، یعنی روی اون محصول، روی اون چیزی که اختراع شده، روی کدوم یکی، توی کدوم جمله فوکس بیشتری بر روی اون آبجکت هست؟ خب بی بچه ها. اوکی. و number 3 in which sentence is the focus more on the Swiss؟ توی کدوم جمله فوکس بیشتر بر روی افراد سوئیسی هست، ملیت سوئیسی، کشور سوئیس. توی کدوم جمله؟ خب جمله A. خب بریم صفحه 144. اونجا نکات بیشتری هست. این گرامر رو بچه با دقت فراوان گوش بدید که همینجا دیگه براتون جا بیفته، دیگه نکته مبهمی نباشد برایتان. خب تا اینجا یه سری نکته رو گفتم. الان بریم یه سری جمله رو حالا گوش بدیم. بعد از اینکه جمله ها رو گوش دادیم باز میریم سراغ نکات بیشتر و توضیحات تکمیلی تر در مورد فعل پسیو، استراکچر پسیو یا مجهول. خب اینجا 10.14 yes. 10.14 Present am, is, are plus past participle. 20 billion pieces of Lego are produced every year. CDs aren't used very much nowadays. Is Spanish spoken in New Mexico? Past was, were plus past participle. The hot air balloon was invented by two Frenchmen. Stamps weren't invented until 1840. When was the watch invented? خب بچه جمله ها رو با هم دیگه گوش دادیم و قبل از اینکه بریم سراغ بولت پوینتس من در مورد استراکچر پسیو دیگه به صورت کامل توضیح بدم، دیتیل رو بگم خدمتتون، دیتیلز بگم خدمتتون. و اینکه توی این کتاب بچه ما فقط در مورد پست و پرزنت میخونیم، وگرنه پسیو توی تمام زمانها یقینا ساخته میشه، ولی خب این کتاب فقط اومده برای پرزنت و پست فوکس کرده که من هم در همین حد توضیح میدم خدمتتون جزئیاتش رو. در مورد پرزنت میبینید که خودش یک فرمولی رو داده، فعل‌های to be present am, is, are به اضافه past participle. مثال هاشو ببینید بچه ها، هم مثال پازیتیو زده، هم نگاتیو و هم question. جمله اول میگه 20 billion pieces of Lego are produced every year. میگه هر ساله 20 میلیارد تیکه لگو، حالا بگیم pieces of Lego، تیکه های لگو، قطعات لگو، شاید اینطوری بهتر باشه،
هر سال 20 میلیارد قطعه لگو تولید می شود. موقعی که ترجمه می کنم دقت کنید که چطور پسیو رو ترنسلیت می کنم. نگاتیوش بچه ها میگه CDs aren't used very much nowadays. میگه CD ها استفاده نمی شوند خیلی زیاد امروزه. حالا بخوایم یه مقدار روون ترش کنیم، امروزه CD به اون صورت استفاده نمی شود، خیلی زیاد استفاده نمیشه. و به حالت کوئسچن هم مثال زده Is Spanish spoken in New Mexico؟ میگه توی نیو مکزیکو اسپانیایی صحبت می شود یا زبونشون اسپانیاییه. حالا من صحبت می شود گفتم که شما ببینید ترنسلیت یک پسیو ورب به چه نحوی هست. پس چی شد بچه ها؟ یه بار دیگه میگم، برای اینکه ما بتونیم یه فعل مجهول بسازیم برای زمان present، simple present، فعل to be رو میاریم، فعل های to be رو میاریم با توجه به اون فاعل جملمون که در واقع فاعل جمله اینجا بچه ها یه نکته رو تو پرانتز بهتون بگم، اینجا چیزی که اول جمله میاد درسته که از لحاظ گرامری ما بهش میگیم سابجکت، ولی در واقع اون سابجکت کننده کار نیست، چیزیه یا کسیه که کار براش انجام شده. یعنی اگر ما این جمله رو تبدیلش کنیم به یک جمله اکتیو، یک جمله معلوم، این سابجکتی که الان ما اینجا داریم میبینیم در واقع میشه آبجکت اون جمله اکتیو. حالا با مثال بیشتر توضیح میدم خدمتتون. یه بار دیگه فرمول رو بگم. پس شد برای سیمپل پرزنت زمانی که میخوایم پسیو بسازیم am, is, are به اضافه قسمت سوم اون فعلمون. الان توی مثال اول ببینید چون که اون سابجکت پلورال هست 20 billion pieces of Lego، فعل to be که انتخاب کرده چی هست؟ یعنی در واقع باید بذاره، انتخاب خیلی خاصی نیست. فعلی که بایستی گذاشته بشه بر اساس اون سابجکت are هست چون که پلوراله، و بعد produce قسمت سومش produced، و از اونجایی که produce یه فعل با قاعده است قسمت سومش هم در واقع دی گرفته، مثل حالت سیمپل پس. دیگه اینها رو میدونم که شما خودتون بهتر از من بلد هستین، قبلا در مورد پس پارتیسیپل تو همین کتاب صحبت کردیم. برای جمله بعدی میبینید که باز سابجکتمون بچه پلورال هست و فعلی که من واژه انتخاب رو میگم، فعلی که بایستی گذاشته بشه پلورال بایستی باشه are هست. حالا چون میخواد جمله رو منفی کنه اون فعل رو نگاتیو کرده، و یوز هم که میدونید با قاعده هست و قسمت سومش فقط یه دونه دی میگیره. و برای جمله بعدی کوئسچن اومده بسازه، میبینید که فعل to be رو ورده ابتدا و بعد اون حالا زبانی که صحبت میشه، و بعد فعل speak رو برده به قسمت سومش spoken in New Mexico. خب این شد در مورد present. در مورد past هم بچه جریان از همین قراره، فعل to be به اضافه past participle، فقط چون که جمله ما زمان گذشته هست to be ها دیگه اما is و are نیستن، اینها چی هن؟ was و were. اوکی؟ جمله ها رو ببینید. The hot air balloon was invented by two Frenchmen. اختراع شد، این بالون اختراع شد توسط دو تا مرد فرانسوی. نگاتیوش stamps weren't invented until 1840. میگه استمپ یا تمبر اختراع نشد تا سال 1840. حالا چون این پلوراله، تمبرها اختراع نشدند تا سال 1840. و کوئسچنش when was the watch invented؟ ساعت چه زمانی کی اختراع شد؟ اوکی.
این از اینها. قبل از اینکه بچه بریم سراغ بولت پوینت، من یه سری جمله دیگه میگم و بر روش توضیح میدم همین نکات پسیو رو که دیگه خیلی خوب براتون جا بیفته و بعدش میریم ادامه مطالب کتاب. اولین جمله‌ای که دارید میبینید برای اسکرین: A lot of emails are sent every day. A lot of emails سابجکت این جمله هست، سابجکت این جمله پسیو هست و پلورال هست و فعل تو بی که میذاریم are هست. در مورد پرزنت بچه داریم صحبت میکنیم دیگه، چون واژه every day رو هم دارید میبینید. میگه یه عالم ایمیل هر روز ارسال میشه، هر روز فرستاده میشود. حالا تو این جمله به نظر شما بچه اون کسی که ایمیل رو داره میفرسته برای ما شناخته شده است؟ خب جواب منفیه. و اینکه نیازی هست که ما بدونیم چه کسی این ایمیل ها رو میفرسته. در مورد این پرسش فکر کنید. به این مثال بعدی: These children are taught at this school. این بچه ها به این بچه ها آموزش داده می شود یا این بچه ها درس داده می شوند در این مدرسه. این بچه ها، دقت کنید به ترنسلیت، این بچه ها درس داده می شوند یا به این بچه ها درس داده می شود، بخوایم پرژن درست دری رو بگیم، در این مدرسه. حالا اینکه چه کسی داره درس میده روی این جمله، توی این جمله برای ما آورده نشده و خب unknown هست به نوعی بچه ها، اینکه چه کسی داره درس میده به این بچه ها و یا اینکه اصلا نیازی نیست که ما بدونیم چه کسی داره به این بچه ها درس میده. استپ بای استپ نکته‌ای که میخوام بهتون بگم رو توی این جمله ها دارم میگم همینطوری کم کم یواش یواش. توی جمله بعدی ببینید many languages are spoken in my country. زبانهای زیادی در کشور من صحبت می شود. حالا اینکه چه کسانی صحبت می کنن اون لنگویج رو هم برای ما ناشناخته است، همین که نیازی نیست که ما بدونیم بچه ها. در واقع ما تمرکزمون و فوکسمون و اون نکته‌ای که می‌خوایم در موردش صحبت کنیم روی لنگویجه. حالا اینکه چه کسی داره اون زبان رو صحبت میکنه it's not my business. این به ما ربطی نداره. ما فقط داریم فوکس میکنیم زبان‌های زیادی صحبت میشود در کشور من. خب اینم از این. بریم یه مثال دیگه. One scientific topic is discussed in this class every day. میگه که یک تاپیک علمی هر روز تو این کلاس صحبت میشه، بحث میشه. حالا اینکه چه کسی یا چه کسانی دارن اون تاپیک رو بحث میکنن بچه ها برای ما اصلا یا محل فوکس نیست و یا اینکه واقعا نمیدونیم. فقط میدونیم تو این کلاس داره هر روز یک دیسکاشنی اتفاق میافته، یک تاپیکی داره دیسکاست میشود، داره دیسکاس میشه. و آخرین مثال: Sarah was told to stop her anger. میگه به سارا گفته شد که متوقف کنه انگرش، اون عصبانیتش رو دیگه متوقف کنه، استاپ کنه دیگه اون انگرش رو. توی تمام این جمله هایی که دیدید بچه ها کننده کار، انجام دهنده کار برای ما نامعلومه. اوکی، پس اینه که ما میایم فعل مجهول رو استفاده میکنیم. ما میخوایم برای یک اکشنی فوکس کنیم بچه ها. مثلا میگیم ماهواره ارسال شد. حالا چه کسی ارسال کرد، چه تیمی ارسال کرد، It's not my business, it's not our business. این به ما ربطی نداره. فقط ما داریم اون اکشن رو روش فوکس میاریم که این کار انجام شد یا الان این کار داره انجام میشه یا در آینده این کار انجام خواهد شد. حالا اینکه چه کسی یا چه کسانی، چه تیمی، چه کشوری قرار هست این کار رو انجام بده محل فوکس ما نیست، برای ما اهمیتی نداره. مهم اون اکشن است که بایستی
انجام بشه یا انجام شده یا الان داره انجام میشه. اوکی، اینو من بارها و بارها توی این درس گفتم بچه‌ها. پس استراکچر پسیو زمانی استفاده میشه که خود اون اکشن برای ما مهم هست و اون اتفاق، اون کاره برای ما مهم هست، نه اینکه چه کسی انجام داده یا انجام خواهد داد. امیدوارم با این مثال ها دیگه کلیر شده باشه براتون. استراکچر پسیو یه بار دیگه یادآوری میکنم. استراکچر پسیو بچه توی تمام تنس ها، فیوچر، نمیدونم present perfect، past perfect، present continuous، past continuous، تو تمام اینها ساخته میشه. حالا کتاب توی این درس فقط اومده روی سیمپل پرزنت و سیمپل پست توضیح داده دیگه. من هم در همین حد خدمتتون توضیح دادم، ولی بیسش بچه ها اون نکته کلیدی همینه، استفاده از یک to be به اضافه قسمت سوم فعل. اگه اینو یاد بگیرید دیگه شما میتونید توی تمام زمانها این رو اپلای بکنید. حالا مثلا present perfect to be که قرار هست آورده بشه برای مجهول کردن یک structure present perfect، یک been هست بچه ها. بعد از have یا has شما been میارید و بعد دیگه قسمت سوم اون فعل. حالا دیگه اینها رو واردش نمیشم، میدونم که هم طول خواهد کشید، همین که مبحث کتاب نیست. این از این. بریم بولت پوینت ها رو هم بخونیم. همون نکاتی هست که الان با هم صحبت کردیم، حالا یه بار دیگه ریویو بشه بد نیستش. بولت پوینت اول بچه ها میگه we can often say things in two ways, in the active or in the passive. میگه ما میتونیم یه چیزی رو بیان کنیم به دو طریق، به دو روش، یا به صورت اکتیو بیان میکنیم اون جمله رو، اون مسئله رو، یا به صورت پسیو یعنی معلوم یا مجهول. مثال ها رو دقت کنید بچه ها. آلفرد نوبل invented dynamite. میگه این آقای آلفرد نوبل اختراع کرد دینامیت رو. این اکتیوه چون میدونیم چه کسی اختراع کرده، اون اکشن رو چه کسی انجام داده، اون فعل رو چه کسی انجام داده. جمله بعدی dynamite was invented by Alfred Nobel. اینجا دیگه آقای آلفرد نوبل محل فوکس ما نیست بچه ها. اون اختراع برای ما مهمه. در نتیجه میاریمش اول جمله و بعد بر اساس زمان جمله to be رو انتخاب میکنیم و همچنین بر اساس سینگولر و پلورال بودن اون سابجکت و بعدش فعل رو در واقع به صورت past participle می نویسیم. Dynamite was invented by Alfred Nobel. bullet point بعدی in the active sentence the focus is more on Alfred Nobel که اینو گفتم. دیگه توی جمله مثبت فوکس، حالا منظورش این جمله، ببخشید مثبت نه، توی جمله معلوم فوکسمون، تمرکزمون، تأکیدمون بر روی آلفرد نوبل هست با توجه به این دوتا مثال داره میگه، این دوتا مثالی که الان بالا گفت. bullet point بعدی in the passive sentence the focus is more on dynamite. میگه توی جمله مجهول فوکس، تأکید یا تمرکزمون برای دینامیت هست. bullet point بعدی we often use the passive when it isn't known or isn't important who does or did the action. که اینا بچه ها توی مثال ها هی تأکید کردم بهتون. میگه ما اغلب استفاده میکنیم پسیو رو یا این مجهول رو زمانی که اون شخصی که کار رو انجام داده یا انجام میده یا ناشناسه یا مهم نیست. نیازی نیست که گفته بشه چه کسی اون کار رو انجام داده. و مثال های بعدی میگه ماشین من دزدیده شد هفته گذشته. ماشین های ولوو ساخته می شوند در سوئد. و بولت پوینت بعدی we use by to say who did the action. با صدای من گرفت. میگه ارباب حلقه توسط تولکین نوشته شده. ببخشید بچه. خب بریم سراغ اگزرسایز. بچه این اگر همچنان در مورد این گرامر پرسشی هست براتون حتما بپرسید توی کامنت ها. بریم سراغ پارت A. گفته که complete with the present or past passive. کامل کنید با مجهول های گذشته یا حال.
The Eiffel Tower was completed in 1889. یه برج ایفل سال 1889 کامل شد. جمله اولی فعلمون چیه بچه ها؟ invent. Many of the things we use every day were invented by women. میگه بسیاری از چیزهایی که ما امروز استفاده میکنیم اختراع شدند توسط زنان. اینجا بچه many of the things چون پلورال هست من were گذاشتم و چون در مورد زمان گذشته هست در واقع were استفاده کردم و اینکه invent رو هم بردم به قسمت سومش که میشه invented. Number 2. In the US most children. اینجا بچه بر اساس کانتکستمون میفهمیم که جمله پرزنته. در نتیجه باید حواسمون باشه am یا is یا are. حالا چه most children plural هست ما are میذاریم. Most children are و فعل educate با قاعده است. در نتیجه قسمت سومش دی میگیره. Are educated in public schools. میگه توی آمریکا بیشتر بچه ها آموزش داده میشوند در مدارس عمومی یا مدارس دولتی. Number 3 DNA. اینجا بچه کانتکست داره به ما میگه زمان گذشته است و باید حواسمون باشه فعلی که میخواییم بذاریم باید to be یعنی منظورم هست فعل to be که میخواییم بذاریم زمان گذشته باشه و چون DA singular هست was. DNA was discovered by Watson and Crick in 1953. discover هم فعلش با قاعده است دیگه ایدی گرفت بچه. اوکی. خب number 4 this morning. وقتی داره میگه this morning بچه یعنی داره در مورد گذشته صحبت میکنه پس کانتکست داره به ما کلو میده که to be که میخوای انتخاب کنی to be که میخوای بذاری حواست باشه باید گذشته باشه و چون I هست بچه ها am میذاریم this morning sorry همین الان دارم میگم گذشته بعد میگم am. This morning I was wake up فعل بیقاعده است. قسمت سومش یا past participleش میشه چی؟ woken. So this morning I was woken up by the neighbor's dog. میگه امروز صبح من بیدار شدم توسط سگ همسایه. یعنی احتمالاً انقدر صدا کرده که این بنده خدا بیدار شده. جمله بعدی baseball in the summer in the US. خب کانتکست داره بچه به ما میگه این present هست یه چیزی هست که داره اتفاق میفته به صورت دائم یه چیز روتینیه توی آمریکا و چون بیسبال سینگولر هست فعلی که میذاریم ایزه. Baseball is played in the summer in the US. میگه بیسبال بازی میشود در تابستان در آمریکا. Number 6 the songs on this album. last year داره به ما میگه که جمله گذشته است و چون songs بچه plural هست فعل were. The songs on this album were written last year. Number 7 millions of toys every year are made in China every year. Number 8 carols are songs that are sung at Christmas. Number 9 these birds in Canada are not usually seen in Canada. Number 10 the London Eye فعلش که open خب on December خب the London Eye was opened on December 31 1999 to celebrate the new millennium. Okay, true. خب و اما part B میگه که rewrite the sentences in the passive beginning with the highlighted words. مثالش رو بچه نگاه کنید. Shakespeare wrote Hamlet in 1603. خب این جمله چیه؟ اکتیوشه. گفته که حالا این جمله ها رو شما پسیوش کنید. پسیو بنویسید. با اون highlighted word یعنی اون واژه‌ای که هایلایت کرده میشه بچه سابجکت جمله پسیو که در واقع آبجکت این جمله است. آبجکت جمله اکتیوه که میشه سابجکت جمله پسیو. اوکی؟ دیگه من اینها رو نمیخونم. شما دارید پاسخ ها رو بر روی اسکرین
میبینید. اگر بچه سوالی داشتین حتما بپرسید. و اما پارت پایانی درس بچه‌ها ویدیو لیسنینگ هست که در مورد اختراعاتی که توسط زنان انجام شده قرار هست ببینیم و بشنویم. Part A میگه که look at the photos. Which 6 things do you think were invented by women? 6 تا پیکچر داریم اینجا و ببخشید 9 تا پیکچر داریم و از این 9 تا 6 تاش توسط زنان اختراع شده بچه‌ها. حالا قبل از اینکه بریم ویدیو رو ببینیم حدس اولیه شما چی هست؟ داره سوال این رو میپرسه. میگه به نظر شما کدوم 6 تا آیتم توسط زنان اختراع شده؟ قبل از اینکه ویدیو رو ببینیم فیلم رو پاز بزنید و در مورد حدستون صحبت بکنید. اوکی، این از این. بریم سراغ پارت سی. حالا در مورد هر اختراع بچه یه سری کوئسچن به ما داده که بایستی این کوئسچن ها رو پاسخ بدیم. من کوئسچن ها رو میخونم سریع و ترنسلیت میکنم و بعد ویدیو رو براتون پلی خواهم کرد. میگه watch again and answer the questions. خب number 1 در مورد خانم مریان دانوان هست 1998 که از سال تولدش 1917 تا 1998. میگه what did her father and uncle do؟ میگه شغل پدرش و عموش چی بوده؟ what were diapers made of before؟ میگه قبل از اختراع این خانوم اون پوشک ها از چه چیزی ساخته می شدن؟ diapers یعنی پوشک بچه. what happened to her invention in 1951؟ میگه چه اتفاقی برای اختراعش در سال 1951 افتاد. number 2 پرسش ها رو بخونیم. what often happened after her dinner parties؟ میگه چه اتفاقی می افتاد اغلب بعد از مهمونی هاش؟ who were the first customers for her invention؟ میگه چه کسانی بودند اولین مشتریان اختراع او؟ number 3 when and where did she get the idea for her invention؟ میگه کی و کجا او برای اختراعش ایده رو گرفت؟ و what did drivers have to do at that time when it was raining؟ میگه توی اون زمان راننده ها مجبور بودن چی کار کنن وقتی که باران میبارید؟ number 4 what was her job؟ شغلش چی بود؟ what kind of neighborhood did she live in؟ میگه توی چه محله‌ای زندگی میکرد؟ چه نوع منطقه‌ای زندگی میکرد؟ همسایه neighborhood آره منطقه فکر کنم اینجا بهتر باشه بگیم. neighborhood بچه همسایگی هم میتونیم بگیم. حالا اینجا فکر میکنم منطقه translate بهتری باشه. who helped her with her invention؟ میگه چه کسی کمک کرد بهش در اون اختراع؟ what could you do if you saw an unwelcome stranger at the door؟ میگه شما چه کاری میتونستید بکنید اگر میدیدید یک غریبه رو پشت در؟ okay, number 5 which famous ship were her inventions used on؟ میگه اختراعش توی کدوم کشتی مشهور استفاده شد؟ how many survivors had used her inventions؟ میگه چند نفر از اون افرادی که نجات پیدا کردن از اختراع این خانم استفاده کردند؟ و number 6 what nationality was she؟ میگه اهل کجا بود؟ ملیتش چی بود؟ what was her nickname؟ نیکنیمش چی بود؟ یعنی اون لقبی که حالا بهش دادن. what did she design in 1948؟ در سال 1948 چه چیزی رو طراحی کرد؟ اوکی، این از پرسش ها بچه. حالا بریم فیلم رو من بذارم سریع. Hello, and welcome to Science Now. When we think of famous inventors, we usually think of men, like Alexander Graham Bell, Guglielmo Marconi,
and Thomas Edison. But many of the things that make our lives easier or safer today were invented by women. And on today's show, we're going to look at 6 of them. One invention that definitely improved the lives of millions of people was the disposable diaper. They were invented by a woman called Marion Donovan. Her father and uncle were inventors, and when she had young children, she invented a diaper that you could use and then throw away. Before her invention, babies wore diapers made of cotton, like these. And this meant a lot of washing. Although she invented the disposable diaper in the 1940s, it wasn't until 1951 that an American company bought Donovan's idea. Today, millions of disposable diapers are used every day, and Donovan's invention is now more eco-friendly. You can buy biodegradable diapers. And now another invention that has made life easier. The dishwasher was invented by a woman called Josephine Cochran in 1886. She was a rich American who gave a lot of dinner parties, but she was annoyed that her servants often broke plates and glasses when they were washing up after a party. Oops. So Cochran decided to invent a machine that could wash a lot of plates and glasses safely. She said, "If nobody else is going to invent a dishwasher, then I will." She designed the machine, and then she found a company to make it. At first, only hotels and restaurants bought Cochran's new machine. But today, the dishwasher is used in homes all over the world. The car was invented by a man, but it was a woman, Mary Anderson, who solved one of the biggest problems of driving. On a trip to New York in 1903, Anderson noticed that drivers had to open their windows to see where they were going when it was raining. When she returned to her home in Alabama, she invented windshield wipers, which made driving a lot safer. Our fourth invention made life safer for people living in apartments: video entry phones. They were invented in 1966 by Marie Van Britten Brown, a nurse who lived in New York. Her neighborhood was very dangerous, and Brown was often at home alone, so she decided to invent something that would make her feel safer. With the help of her husband, an electrician, she developed a camera that you could put by the front door. This camera sent a picture of the person at the door to a screen inside the apartment. And there was also a microphone so you could talk to the person outside. If the person was a welcome visitor, you pushed a button to let them in. If not, you could push another button to contact a security company. This system is now common all over the world. And now, an invention that has saved a lot of lives. The modern life raft was invented by Maria Beasley in 1880 and then improved in 1882. Before her invention, life rafts were just wooden platforms, and many people died in accidents at sea. 4 of her life rafts were used on the Titanic, alongside the ship's normal lifeboats. When the Titanic sank in 1912, only 706 people survived, and nearly 200 of them were in the life rafts designed by Beasley.
Our last invention is one of today's most important green technologies. Maria Telkes, a Hungarian-American scientist, worked at the Massachusetts Institute of Technology in the United States in the 1940s. She was so interested in the power of the sun that her nickname was the Sun Queen. In 1948, she designed the first house that was heated completely by the sun. The system worked for 3 years. The solar technology we use today is very different from Telkes's invention, but like all our female inventors, she showed the world what was possible. And today, solar technology has the power to change our lives and save our environment.